سلام دوستان نازنین، فکت هستم و در این ویدیو با یک مطلب دیگر در کنار شما هستم. امیدوارم در صورت مفید بودن مطالب ویدیوهای من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و با بیان نظرات خود من را در مسیر حقیقت جویی همراهی بفرمایید. داریل آنکا و بشار. در این چند سال کانال‌ها و راه‌های ارتباطی مختلفی با موجودات فرازمینی معرفی شده است. من در این ویدیو یک مورد جالب از کانال‌های ارتباطی اخیر را توضیح می‌دهم. موردی که ممکن است نقش مهمی در گسترش کانال‌های ارتباطی با فرازمینی‌ها داشته باشد. داریل آنکا و بشار. داریل آنکا فردی است که ادعا می‌کند تقریباً 30 سال است که با یک موجود فرازمینی به نام بشار ارتباط برقرار کرده است. داستان بشار چیزی شبیه به فیلم‌های علمی تخیلی به نظر می‌رسد. او یک نوع نژاد از ترکیب یک نژاد بیگانه و نژاد انسان است که از آینده و از طریق داریل آنکا که انسان است و در این زمان زندگی می‌کند صحبت می‌کند. آنکا کار خود را در هالیوود به عنوان یک هنرمند جلوه‌های ویژه آغاز کرد. او در فیلم‌های استار ترک، آی ربات، دزدان دریایی کارائیب، جان سخت و مرد آهنی و همینطور فیلم‌های دیگر کار کرده است و همینطور بیش از 20 کتاب را در کشورهای آمریکا و ژاپن چاپ و منتشر کرده است. او برای اولین بار در سال 1973 قادر به تماس با بشار شد. در نتیجه آنکا از توافقی که با بشار قبل از تولد جسمانی خود انجام داده مطلع شد. توافقی که در طی آن او بایستی پیام‌های بشار را منتقل می‌کرد. بشار یک موجود فرازمینی از نژاد ساسانی است. آنکا جلسات ارتباط خود را اولین بار با بشار در سال 1984 آغاز کرد. برخورد بین آنکا و بشار را نمیتوان مانند مورد جورج آدامسکی و نوردیک ها دانست. جورج آدامسکی اولین نفر از این گروه کانال‌های ارتباطی بود که در سال 1946 یک سفینه بزرگ به شکل سیگاری شکل را رویت کرده بود و در سال 1952 ادعا کرد که در نزدیکی صحرای مرکزی کالیفرنیا با نوردیک ها ملاقات کرده و آنها از طریق ارتباط از راه دور با او ارتباط برقرار کردند. با این حال داریل آنکا یکی از اولین افرادی بود که هر دو حالت از تجربیات غیر معمول را کاملا با هم انجام داد. تجربه مشاهده فرازمینی‌ها و همینطور کانال‌های ارتباطی با فرازمینی‌ها. او از سال 1985 جلسات خود را به صورت ویدیویی ضبط می‌کرد و چند سال پیش شروع به انتشار مطالب و ویدیوها از طریق اینترنت و همینطور از طریق جلسات حضوری با مردم کرد. اول از همه گفتار بشار شامل توصیفی کلی از تمدن خود او، یعنی مردم ساسانی ساکن در سیاره اساسانی است. اساسانی تقریباً 500 سال نوری از زمین فاصله دارد و در نزدیکی صورت فلکی شکارچی واقع شده است. مردم اساسانی انسان نما هستند و با چشمانی بزرگ. قد آنها به طور متوسط 1.5 متر است و پوستی سفید و خاکستری دارند. جنس مؤنث آنها موهای سفیدی دارد و جنس مذکر آنها مو ندارد. آنها لباسهای یکپارچه به رنگ نقره آبی و یا سفید نقره‌ای می‌پوشند. فرازمینی‌های ساسانی موجوداتی از بعد 4 و 5 محسوب می‌شوند. به گفته بشار ساسانی‌ها از نظر ژنتیکی و تناسق با گونه‌های انسانی مرتبط هستند. در واقع به گفته بشار ساسانی‌ها هیبریدهای انسان و خاکستری هستند که توسط تمدنی به نام زتا رتیکولی ایجاد شده است. اما خاکستری‌های زتا رتیکولی چه کسانی هستند؟ آنها به عنوان نژادی تعریف می‌شوند که فاجعه‌هایی را در جهان خود داشتند که منجر به از دست دادن توانایی باروری آنها شده است. درباره آنها در ویدیوی خاکستری‌ها بیشتر توضیح خواهم داد. آنها سپس تلاش کردند فناوری خود را برای دستیابی به دی ان ای انسان ایجاد کنند تا بتوانند نژادهای ترکیبی که در میان آنها نژاد ساسانی نیز وجود دارد را ایجاد کنند. در حقیقت این امر پدیده آدمربایی‌های بیگانه را که در مورد آنها زیاد شنیده ایم را می‌تواند معنا ببخشد. بنابراین مردم ساسانی یک نژاد ترکیبی هستند که از ترکیب دی ان ای انسان و خاکستری حاصل شدند. گفته می‌شود آنها همان فرازمینی‌هایی بودند که با دولت وقت آمریکا توافق کردند که برای پاره‌ای از آزمایشات آدمربایی انجام دهند. اما نژاد انسان خود نیز یک نژاد ترکیبی محسوب می‌شود. به گفته بشار تمدن انسان‌ها توسط یک تمدن بیگانه به نام آنوناکی به صورت ژنتیکی ایجاد شده است.
پیشنهاد میکنم ویدیوی من را درباره آنوناکی‌ها در کانال یوتیوب من تماشا کنید. بشار آنوناکی‌ها را به عنوان پدران و مادران واقعی ما می‌داند. گفتار بشار شباهت‌های قابل توجهی با نظریه‌های زکریا سینچین، باستانشناس معروف که در مورد تمدن سومر و آنوناکی‌ها تحقیق می‌کند دارد. زکریا سینچین باور داشت نژاد انسان توسط نژاد آنوناکی که از سیاره نیبیرو آمدند به وجود آمده است. در گفته‌های بشار می‌توان پیش‌بینی‌های جالبی در مورد آینده بشریت را مشاهده کرد. این پیشگویی‌ها تحت عنوان عصر جدید قرار می‌گیرند و اینکه ما در عصر دگرگونی زندگی می‌کنیم و تمدن انسان‌ها در حال تغییر و تحول بزرگی است. اگرچه او می‌گوید که چیزی به عنوان پیش‌بینی آینده وجود ندارد و فقط حس انرژی موجود در زمان وجود دارد. او گفته بود سال 2012 نقطه عطف روند تحول کنونی خواهد بود که بشریت آن را تجربه کرده است. به طور کلی سالهای 2010 تا 2015 محوری‌ترین سالها در تغییر ما و ارتقا به فرکانس ارتعاشی مثبت‌تر در سیاره ما بوده است. پس از این دوران چیزی وجود خواهد داشت که آن را پایان قرنطینه می‌نامند که مستلزم امکان تماس باز با تمدن‌های فرازمینی است. بنابراین بایستی آماده شویم. او گفته است کسانی که از شما با فرهنگ عصر جدید آشنا هستند متوجه خواهند شد که بسیاری از این موضوعات در واقع نوعی گفتمان عصر جدید هستند. اگر آنکا به عنوان یکی از چهره‌های برجسته کانال‌های معاصر شناخته می‌شود به دلیل پیام‌های او نیست. یکی از دلایل اصلی موفقیت او کیفیت در نحوه اجراهای او است، چرا که او این اجراها را به صورت سخنرانی‌های عمومی برگزار می‌کند. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من تماشا بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.